گرم کردن اصولی ماشین، این سوالیه که خیلیاتون دارید. این گرم کردن آیا واقعا لازمه؟ اگه لازمه چطوری باید انجامش بدیم؟ در حالت حالا درزا بیایم ماشین رو گرم کنیم یا در حالت حرکت؟ دوستان من نمیخوام حالا بیام تحلیلای خودم رو در این باره بگم، میخوام براتون با توجه به یه سری نمودار که آوردم حالا میخوام بهتون نشون بدم، با توجه به این نمودارهای مهندسی بیام دقیقاً روش صحیح و اصولی گرم کردن ماشین در حالت استارت سرد رو بهتون بگم. خب دوستان من با توجه به این دوتا نمودار که خب نمودار دما و سایش رو نشون میده که مهندسا اومدن به صورت تجربی و طبق تست های ترایبولوژی این نمودار رو ترسیم کردن و کاملا برای تمامی خودروهای احتراق داخلی صدق میکنه. ببینید حالا من تصویر رو بزرگ کنم که حالا یه نمودار اول رو ببینیم. ببینید با توجه به این نمودار که حالا محور افقی زمان تایم آفتر استارت، زمان بعد استارت رو نشون میده و محور عموده هم نرخ سایش نسبی رو نشون میده. اینجا یه ناحیه زرد رنگه، ببینید این قسمت که حالا زرد رنگه مهمترین بخش کل نموداره. اینجا که توجه کنید این خط زرد تقریبا تو ناحیه 1 الی 2 ثانیه اول قرار داره، 1.5 ثانیه اول تقریبا، که خب این قسمت زرد ناحیه مرزی هستش و یعنی تو این مدت زمان 1 الی 2 دقیقه‌ای فیلم روغن کامل تشکیل نشده و حالا تماس فلز با فلز هم تو حد اکثر خودش قرار داره و این مهمترین زمانی که ما باید بدونیم چطوری باید ماشین رو گرم کنیم تو این مدت زمان 1 الی 2 دقیقه. این دقیقاً همون زمانه که خیلی هم مهمه. حالا میخوام دقیق‌تر توضیح بدم براتون. خب ببینید دوستان اینجا ما دو تا خط داریم که خب یکیش خط قرمز که نوشته آیدلینگ یا همون حالت بیکار بودن و درزا کار کردن رو نشون میده که ماشین در حالت درزا کار میکنه تو این خط. اگه توجه کنید اینجا یه هایت نوشته و یه لاو که این نشون میده این خطا هرچی پایین تر باشن در واقع به نفع موتوره و سایش کمتر میشه، به حداقل میرسه. اما ما تو خط قرمز داریم میبینیم که این تو بالاترین نقطه خودش قرار داره و نتیجهش هم اینه که موتور مدت بیشتری تو این ناحیه سایش در واقع میمونه وقتی در حالت درزا کار میکنه. علتش هم اینه که دوستان وقتی ماشین در حالت درزا کار میکنه فشار روغن پایینه و حالا دمای روغن هم خیلی کند بالا میره و بار مکانیکی کافی برای تشکیل فیلم هیدرودینامیک وجود نداره که حالا که توی خط سبز که اینجا نوشته جنتلی درایوینگ یا همون حرکت آرام، خب دوستان اینجا میبینیم که این خط سبز در واقع پایینتر از این قرمز قرار داره و زودتر از این ناحیه زرد خارج میشه و خب دلیلش چیه؟ دلیلش هم اینه که وقتی تو دور آرام ماشین حرکت میکنه فشار روغن و دمای روغن هم بالاتر میره. نتیجهش هم اینه که دوستان فیلم روغن پایدارتر تشکیل میشه. اما هنوز بخش اصلی مونه دوستان. توی نمودار حالا اگه پایینی رو بیارم من نمودار، خب یکم کوچیک‌تر کنم. خب دوستان توی این نمودار دما و زمان بعد استارت رو نشون میده که ما اینجا 3 تا خط رو میبینیم که به صورت پیوسته قرار دارن و 2 تا خط خطین که اینجا خط آبی کولنت تمپ دمای آب رو نشون میده، خط قهوه‌ای اویل تمپ که دمای روغن رو نشون میده و خط خاکستری هم متال تمپ دمای فلزات موتور رو نشون میده. اینجا 2 تا خط خطین وجود داره که خب آیدلی همون حالت درزا کار شدن ماشین رو نشون میده و حالت این خط های در واقع پیوسته حالت درایوینگ یا حالت دور آرام رو نشون میده. خب دوستان اینجا خط آبی رو میبینیم دمای آبه که خب تقریبا بالای 90 درجه است و داریم میبینیم که بالاترین دما بین این 2 تا دما رو داره و خب اینجا یه نکته که هست اینه که این دما در واقع همون چیزی که ما رو فریب میده و خب ما رو به اشتباه میندازه. حالا میگه چطور؟ ببینید همه ما خب وقتی میبینیم آمپر دما یا بالا رفته فکر میکنیم که ماشین کامله و قشنگ در واقع گرم شده. خب این کاملا اشتباهه. ببینید آمپر آف فقط دمای مایع خنک کننده رو میسنجه
نه دمای روغن یا تاگانها، دمای پیستون و حالا سیلندرها. این یعنی سایش موتور مستقیما به دمای روغن و فلزات وابسته است، نه دمای آب. چون وقتی هوا تو زمستون سرد میشه روغن غلیظتر هم میشه و البته از همه مهمترم دمای فلزات موتور پایینه و قطعات منقبض میشن و کوچیک. و دلیل اینکه حالا ما میبینیم آمپر آب زود بالا میره دلیلش این نیست که موتور گرم شده. آب چون حالا سریعتر گردش میکنه و حجمش نسبتا کمه زود دما رو میگیره. و یه نکته دیگه اینه که ترموستات مسیر رادیاتور رو میبنده و باعث میشه که آب توی یه مدار کوچیک بچرخه که نتیجهش این میشه که دمای آب مصنوعی و سریع بالا میره. و دلیل این هم فقط برای کاهش آلایندگی گرم شدن سریع کابین و فعال شدن کاتالیزوره. حالا اینجا ما دمای روغن رو، این خط قهوه‌ای دمای روغن رو نشون میده که خب مهمترین پارامتر همینه. دمای روغن جلوگیری میکنه، خب روغن باید زودتر به دمای کاری برسه و جلوگیری کنه از اون سایش هایی که تو دمای پایین و روغن زمانی که غلیظه اتفاق میفته. حالا اگه توجه کنید در حالت درجا اینجا خطینه و خب وقتی ماشین در حالت درجا کار کنه افزایش دما بسیار کندتر اتفاق میفته. ببینید این کندتر اتفاق میفته و دمای کاری موتور که خب این تو این قسمت بعد حالا 2 دقیقه به بعد که خب دمای کاری به حالت عادی برمیگرده این کندتر اتفاق میفته در حالت درجا. ولی در حالت حرکت میبینیم که زودتر این دمای کاری حالا تقریبا به 85 بالا رسیده این دما. این چرا مهمه دوستان؟ ببینید ویسکوزیته روغن تابع مستقیم دماست. تا وقتی حالا روغن گرم نشه روانکاری ناقصه و در نتیجه سایش بالا میره و این کاملا به ضرر موتوره و عمرش رو کم میکنه. حالا اینجا توی خط سوم که دمای فلزات رو نشون میده، همون خط خاکستریه، همون بخش کلیدیه. چه اتفاقی میفته اینجا؟ در حالت درجا که خب زودتر آب گرم میشه ولی خب دمای فلزات اینجا عقب‌تر میمونه. دمای حالا آب اینجا بالاتره ولی دمای فلز هنوز کمتره اینجا. این یعنی گرادیان حرارتی بالا، تنش حرارتی و انبساط ناهمگن اتفاق میفته. ولی خب در حرکت آروم آب و روغن و فلزات دماش همزمان بالا میرن. این یعنی انبساط کنترل شده و تولرانس های طراحی حفظ میشن. حالا اگه بخوام با توجه به این حالا 2 تا نمودار که حالا اینو کوچیک کردم، با توجه به این 2 تا نمودار جواب قطعی رو به شما بدم و بگم که چطوری باید ماشین رو گرم کنید. ببینید گرم کردن ماشین در حالت درجا سایش رو بیشتر میکنه و این به ضرر موتوره. روغن دیرتر به دمای کاری میرسه، اختلاف دمای خطرناک بین آب و فلز اتفاق میفته و فقط درجا کار شدن ماشین احساس آرامش ذهنی تو ما به وجود میاره که فکر میکنیم ماشین تو این حالت بهتر گرم شده در حالی که ماشین فقط آبش گرم شده. ولی گرم کردن ماشین در حالت دور آرام مزیتی که برای موتور داره، موتور رو سریعتر از ناحیه سایش همون خط حالا گفتم اینجا خط زرد خارج میکنه و خب روانکاری پایدارتره، گرمایش یک نواختره و باعث حالا عمر بیشتر یتاگان‌ها، زون‌ها و سیستم توربو میشه. نتیجه نهایی که کاملا علمی و مهندسی و بی خطر برای موتور خودرومونه اینه که ما فقط برای گرم کردن ماشین وقتی هوا سرده فقط کافیه بعد استارت ماشین حدود 30 ثانیه فقط در حالت درجا کار کنه، بعدش در حدود 2 دقیقه در حالت دور آرام و بدون فشار آوردن حرکت کنیم. این فقط تمام کاری که ما باید انجام بدیم. دوستان ممنون از توجهتون. فعلا تا ویدیو بعدی.